الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با عرض سلام و درود فراوان خدمت شما بینندگان عزیز هر جا که هستید براتون آرزوی خوشبختی و سعادت میکنم. ما در پیش روی یکی از ماه‌های بسیار بسیار بزرگ و پرخیر و برکت هستیم. ما شاید چند روز آینده وارد ماه مبارک رمضان میشیم. پیشا پیش به همه شما حلول این ماه رو تبریک میگم و اما به استقبال و پیشواز رفتن رمضان هم آداب خودش رو داره و توجه عنایت به این کسی که آمادگی بیشتری داره و با آمادگی بیشتری به استقبال این ماه میره قطعاً برای لحظه لحظه این ماه، برای روزهای این ماه، شبهای این ماه برنامه ریزی کرده و خودش رو آماده کرده. مثل اینکه شما قرار هست که مهمان عزیزی به خانه شما بیاید. شما در استقبال این مهمان عزیز چه کار خواهید کرد؟ چگونه خودتون رو مهیا و آماده میکنید؟ چه غذاهایی رو تقدیم میکنید؟ چگونه خونتون رو مزین میکنید؟ خوشبو میکنید؟ ما به استقبال مهمان بسیار عزیزی میریم که همراه خودش خیرها و برکتها و سوغاتیهای بسیار بسیار با ارزش و گرانبها می آورد. با خودش خونه های ما را پر از خیر و برکت و آرامش و رحمت و مغفرت خواهد کرد. امروز در خصوص این موضوع صحبت خواهیم کرد، چگونه به استقبال رمضان بریم و همچنین در مورد خود رمضان، روزه رمضان و فضائل این ماه صحبت خواهیم کرد. مهمان گرامی برنامه جناب شیخ عبدالله کشکار هستند. عرض سلام دارم خدمت. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. بنده هم به نوبه خودم خدمت جناب عالی و بینندگان عزیز و محترم سلام عرض می کنم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در خدمتتون هستم. خیلی خوش اومدید به این برنامه و مثل همیشه زحمت میکشید و هم ما هم بینندگان رو از بیانات خودتون مستفید میکنید. و اما ما به استقبال یک ماه بسیار بسیار بزرگ و در این حال شناخته شده برای همه هستیم. خیلی هستند که منتظر اومدن این ماه هستند. بعضی منتظرن که این ماه بیاد و گناهانشون بخشیده بشه. بعضی منتظرن این ماه بیاد اجر و ثواب کسب کنن. بعضی منتظرن این ماه بیاد و حال و هوایی که وجود داره در این ماه ازش بهره مند بشن. ابتداعاً ماه رمضان در نظر شما یعنی چه ماهی هست؟ بله، بسم الله و صلاة و السلام علی سیدنا رسول الله و علی آله و صحبه و من والاه. توجه بفرمایید که همانطوری که در مقدمتون اشاره فرمودید، ماه رمضان در واقع یکی از ماه‌های پرفضیلتی است که الله واحد عز و جل در مورد اون آیاتی در قرآن کریم نازل فرمودند و همچنین بر زبان پاک و شیوای پیامبرمان علیه الصلاة و السلام در مورد فضیلت و جایگاه این ماه مبارک روایاتی در واقع فرمایش دادند. ماه مبارک رمضان الله واحد عز و جل در واقع اون را از بین 12 ماه اختیار فرمودند برای اینکه در اختیار بندگان خودش قرار داده است، تا اینکه این بندگان در طول 11 ماه تمام غفلتی داشتند، تقصیراتی از اونها سرزده، دچار لغزشی شدند. این ماه در واقع ماه بخشش است، تا اینکه این بندگان در این ماه مبارک به الله واحد عز و جل بازگشتی داشته باشند، توبه و استغفاری داشته باشند و بتوانند در واقع لغزش های ماهای گذشته چه جبران کنند و به فضل و کرم الله واحد عز و جل این گناهان بخشیده شوند. پس با توجه به این روایت ها به این نتیجه می رسیم برای اینکه ماه مبارک رمضان یک مهمان عزیزی است. در واقع میشه چنین اطلاق کرد ماه رمضان همانند یک دانشگاهی است که درهای اون به سوی در واقع این همه بندگان چه گشوده شده بدون اینکه در واقع هزینه هم متحمل بشوند. پس اینجاست که الان الله واحد عز و جل این ماه مبارک در اختیار بندگان قرار داده است و این لطف و عنایت الله واحد عز و جل. در مقابل اینجاست که این بندگان هستند که چگونه از این ماه مبارک رمضان، از فضایلش، در واقع از این جایگاهی که در اسلام برخورداره چگونه بهره ببرند.
بله. در وصف این ماه خیلی صحبت ها شده و روایت متعدد وجود داره، اهل علم و بزرگان و عرفا و خلاصه هر کسی به نوبه خودش از علما در این باب صحبت هایی کرده اند و شاید یکی از کسایی که در باب رمضان صحبت بسیار زیبا در بحث عرفانی و تربوی اون داره امام ابو حامد غزالی هست که در این موضوع خیلی زیبا صحبت میکنه. ماهی است برای اینکه انسان هم از یک طرف همونطوری که جناب عالی اشاره فرمودید از یک طرف تخلیه هست، انسان اونی که از گناهان و از قصورها و ناتوانیها و بدیهایی که کرده خودش رو پاک کنه، تخلیه کنه از اونها. از طرف دیگه هم زاد و توشه سال آیندهش رو از تقوا و از عمل صالح و از نیرویی که اون رو تا رمضان دیگه برساند توشه میگیرند. این وصف اگه بخوایم وصف کنیم همونطوری که خداوند در قرآن کریم فرمود لعلکم تتقون، این بحث تقوا و ارتباط اون با روزه رمضان چگونه است؟ پس اینجاست که در واقع اگر ما همون آیه کریمه یا ایها الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم، در نهایت نتیجه این است که لعلکم تتقون. پس یکی از حکمت‌های مهم یا بارزترین حکمت‌ها در روزه گرفتن این است که در نتیجه این مسلمان روزه‌دار تقوا حاصل کند. پس اینجاست که همان تزکیه‌ای است برای یک بنده مؤمن. الان به طور عموم تقوا، به طور عموم تلاوت قرآن و دیگر عبادت‌ها که در طول سال الان یک بنده مسلمان به جا می‌آورد، الان این همه تکالیف شرعی یا عبادت‌ها با انواع مختلفی که هست در ماه رمضان در کنار روزه چه جمع می‌شوند. پس اینجاست که زمانی که روزه در کنار قرآن کریم، روزه در کنار نماز، روزه در کنار سایر اعمال خیر در یک جا جمع شوند، پس این چه یک فضیلت بزرگی است. از این بابت که این همه تشویق شده که یک بنده مسلمان در واقع به نحو احسن از این ماه چه بهره ببره، فیض ببره. چرا که این همه عبادت ها در این ماه مبارک رمضان جمع شدند. حال زمانی که یک فرد مؤمن قرآن رو تلاوت میکند در سایر ماها، اما اینجاست که با همان زبان تشنه در حالی که روزه‌دار است قرآن کریم هم تلاوت میکند. پس اینجاست که دو عبادت در کنار یکدیگر چه جمع میشوند. از این رو لعلکم تتقون که بارزترین حکمت میباشد اینجاست که در واقع در ماه مبارک رمضان شاهد اون هستیم و یک امر محسوس و ملموسی میباشد. بله. اگر بخوایم به استقبال رمضان، حالا روزهای زیادی هم نمونده به حلول این ماه، چگونه خودمون رو آماده کنیم، مهیا کنیم برای استقبال ماه؟ یعنی سلف صالح چگونه به استقبال این ماه میرفتن؟ بله، در واقع با توجه به اینکه ماه مبارک رمضان همونطوری که عرض شد از یک جایگاه خاصی برخورداره، اینجاست که یک بنده مؤمن با توجه به اینکه بعد از 11 ماه این ماه الان در واقع فمن شهید منکم الشهر فلیصوم، بنا به فرموده الله واحد عز وجل که هر کسی الله واحد عز وجل منت گذاشته باشه بر او در قید حیات باشد و این ماه مبارک رمضان را دریابد، اینجاست که روزه بر اون چه واجب می باشد. پس این فرصت را باعث غنیمت شمرد و برای این که در واقع از این ماه به نحو احسن، به نحو مطلوب، به بهترین وجه از این ماه مبارک رمضان استفاده داشته باشیم، پس اینجاست که ما از پیشاپیش قبل از رسیدن ماه مبارک رمضان همونطور که اشاره فرمودید و به استقبال این ماه مبارک برویم، یک برنامه ریزی برای خودمان داشته باشیم. چرا که اگرچه یک بنده مؤمن تلاش کند و اینجاست که نرسیده به این ماه مبارک رمضان، خب بشیند برای خودش یک قلم و کاغذی هم که باشه در دست بگیرد و خب برای خودش یک برنامه ریزی دقیق داشته باشه که یک ماه در اختیار دارم، در این یک ماه من چه کار کنم، چه وقتهایی در کنار این روزه‌ای که از همان امساک از وقت فجر تا وقت افطار که غروب باشد در این وقت و یا این که شبها من چگونه از این ماه مبارک رمضان استفاده کنم به لحاظ تلاوت قرآن، به لحاظ
نوافل زیاد خوندن از نمازها و غیره. پس اینجاست که الان بازگردیم به یک سری اسبابی که در مورد استقبال ماه مبارک رمضان می شود چه عنوان کرد. یکی از این موارد مهم دعا. بله. قبل از اینکه وارد این موضوع بشیم جناب علی به یک مطلب بسیار مهم اشاره کردید. شاید نه تنها در مورد رمضان، در مورد همه کارهای ما بسیار ضروری است وجود برنامه ریزی هست. انسان اگر بدون برنامه، بدون هیچ برنامه‌ای فرض کنیم میره و مواجه میشه با یک حادثه بزرگ، با یک اتفاق بزرگ، در نتیجه نمیدونه که چیکار باید بکنه. مثال عرض میکنم، کسی میخواد بره مسافرت، با خانواده‌اش میخواد بره مسافرت، فقط میره بلیط رو میگیره، سوار هواپیما میشه، بدون اینکه میخواد حالا رفتید اون کشوری که قراره برید، کجا میرید، چه کار میکنید، قراره که به کجاها برید. یعنی همینطوری بدون برنامه اگر رفت، در نتیجه با کمترین بهره برخواهد گشت. ولی اگه برنامه‌ای داشته باشه، روی برنامه بره، بسیار استفاده خواهد سفرش میتونه مفیدتر باشه، چون میدونه به کجا میخواد برسه. میدونه میگه من میرم به کشور فلانی، در این کشوری که من میرم این چیزها درش هست، این استفاده ها رو میتونم ببرم. در نتیجه تلاش میکنم کل وقتم رو تنظیم کنم که از این سفر تمام اون چیزهایی که لازمه در این کشور بهش برسم رو بگیرم. ولی اگه ندونه تو این کشور چی هست، ندونه تو این شهر چی هست، چه امکاناتی وجود داره، چه سوغاتی هایی وجود داره، چه چیزهایی رو میتونه استفاده کنه، چه مواقع مثلا فرض کن آثار باستانی یا فلان انسان در سفر میره، چطوری برمیگرده؟ در نتیجه بدون هیچ برنامه کمترین استفاده رو میکنه، بیشترین هزینه رو میده. ولی اگه برنامه داشته باشه حتما استفاده خوبی خواهد کرد. در مورد این برنامه ریزی بیشتر صحبت بفرمایید، چون واقعا این مهمه. دعا رو همه میکنن، ولی عادت مردم دعا میکنن، هم دعا میکنن، هم منتظر رمضانن برای اینکه دعا بکنن. گرچه دعا کردن همیشه هست و اساس عبادته، ولی بی برنامگی که وجود داره انسان رو و فرصت رو و وقتها رو از انسان میگیره. بله، دو موردی الان در واقع به اون اشاره شد. یکیش دعاست و مورد دوم برنامه‌ریزی. دعا همونطوری که اشاره فرمودید در تمام وقتها مطلوبه، اما در اینجا در مورد ماه مبارک رمضان، نرسیده به ماه مبارک رمضان، این است که یک فرد مسلمان دعا کند که الله واحد عز وجل بر او منت قرار دهد تا اینکه در قید حیات باشد، تا اینکه بتواند از این ماه مبارک رمضان از فضایلش بهره ببرد. پس همونطور که اشاره فرمودید دعا در واقع یک امر واسعی است، اما در اینجا مقصود به عنوان رفتن به استقبال ماه مبارک رمضان همین که اشاره داشتم. چرا که قبل از اینکه اشاره داشتم برنامه ریزی، چرا که ما یک روایتی داریم بنا به فرموده پیامبر علیه الصلاة و السلام: الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان مكفرات لما بينهن مجتنبت الكبائر. الان این دعا وقتی یک فرد مسلمان حریص است، تلاش میکند و دعا میکند که یا الله من این ماه مبارک رمضان دریابم تا اینکه فیض ببرم، بنا به این فرموده پیامبر علیه الصلاة و السلام، پس رمضان تا رمضان در کردن این و در قید حیات بودن یک فضیلت بزرگی است. مورد دوم پس اینجاست که اشاره داشتیم برنامه‌ریزی. برنامه‌ریزی یک امر بسیار مهمی است. این است که برنامه‌ریزی به چه صورت؟ برنامه‌ریزی همونطور که اشاره فرمودید در طول مراحل زندگی یک فرد مسلمان بایستی برای خودش برنامه‌ریزی داشته باشد، این بدون کمترین شک. اما برنامه‌ریزی این است که من فردای ماه مبارک رمضان، خب اجازه می‌فرمایید توقفی کنیم و در مورد برنامه‌ریزی برمیگردیم خدمت شما. بینندگان عزیز با ما بمونید، توقف کوتاهی می‌کنیم و برمیگردیم به استودیو. با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. در بخش اول صحبتمون اشارات کوتاهی داشتیم به بحث استقبال از ماه مبارک رمضان و آماده شدن و آمادگی گرفتن. گرچه خیلی دیر شده شاید، ولی باز هم فرصت هست این چند روزی که وجود داره رو میتونیم در استقبال ماه مبارک رمضان باشیم. اشاره می‌فرمودید بحث برنامه‌ریزی برای استقبال رمضان یا برای حلول ماه مبارک رمضان. پس چرا ما بایستی برنامه‌ریزی داشته باشیم برای این ماه مبارک رمضان؟ به خاطر اینکه زمان در واقع زمان کمی است، اندک زمانی داریم. یک ماه قیاس بگیریم در مقابل 11 ماه تمام. از این بابت سعی کنیم با یک برنامه‌ریزی دقیق که داشته باشیم
در این ماه غفلتی نداشته باشیم، از تمام ثانیه های این ماه مبارک رمضان ما بتوانیم استفاده کنیم، تمام ثانیه به ثانیه ماه مبارک رمضان در واقع غنیمت بشماریم. اینجاست که به چه صورت برنامه ریزی این است که ما الان که وارد ماه مبارک رمضان شدیم، از همان ابتدا جزماً اینو نیت داشته باشیم که خب در طول ماه مبارک رمضان من سعی کنم که حداقل این است که روزانه به عنوان مثال من یک جزء قرآن چه داشته باشم. بله. مورد دوم این که در طول این ماه مبارک رمضان چنین نباشد که من در روزهای این ماه مبارک رمضان در واقع به خواب سپری کنم و شبهاش به دیدن انواع و اقسام سریال ها و الی آخره. مورد دوم ضمن این که برای خودم یک ورد مخصوصی از قرآن داشته باشم، اینجاست که باز هم برنامه ریزی داشته باشیم برای اینکه خب بعد از در واقع این که ماه مبارک رمضان دریافتیم، این است که ما چگونه این شبهای ماه مبارک رمضان زنده کنیم. خب ما در شبها الان ضمن تلاوت قرآن نمازهایی داریم، ضمن ادای نمازهای پنجگانه سنت و مستحب است برای اینکه در شبهای ماه مبارک رمضان سنتی و یا نافله‌ای به نام نماز تراویح داریم. ضمن این قیام شبی داریم که اگر کسی هم بتواند اون را رعایت کند. پس اینجاست که از همین ابتدا اگر یک فرد مسلمان برنامه‌ریزی دقیق داشته باشد و به خودش تلقین کند که تحت هیچ شرایطی، چنانکه عذری نباشد، بیماری نباشد، لا یکلف الله نفسا الا وسعها، اینجاست که من سعی کنم که یک رکعت نماز تراویح را از دست ندهم. و چنانکه جناب استاد این در واقع به تجربه ثابت شده است، چنانکه این فرد مسلمان از همان ابتدا سست وارد این ماه مبارک رمضان بشه و بدون برنامه‌ریزی دقیق، سبحان الله، این ماه مبارک رمضان تا این که وارد یک دهه و دهه دوم دهه سومش برسد، در نهایت خیلی کسل و این که ممکن است پاره‌ای از این عبادت‌ها از دست بدهد. پس اینجاست که ما حریص باشیم بر این که این برنامه‌ریزی دقیق داشته باشیم تا بتوانیم این همه عبادت‌ها در این ماه مبارک رمضان در کنار یک جمع شدند به خوبی، به نحو احسن به جا بیاوریم، تا اینکه در نهایت در واقع آخرین شب ماه مبارک رمضان این فرد مسلمان از خودش احساس شادی کند، خوشحال باشه، قانع باشه که بله در حد توان من از این ماه مبارک رمضان چه بهره‌ای بردم. بله. هر برنامه ریزی دنبال تحقیق یک هدف و غایتی هست. ما در روزه گرفتن ماه مبارک رمضان دنبال چه غایت و چه هدفی باید باشیم؟ با توجه به اینکه حدیثی از رسول الله علیه السلام که فرمودند بعضی از روزه‌داران لیس له من صیامه او من صومه الا الجوع والعطش. خب در روزه اونی که مردم نگاش میکنن نخوردن و نیاشامیدنه. این رو چیز بارزی که از روزه اگر کسی پرسه بگه روزه چیه، میگه روزه اینه که من از طلوع فجر تا غروب آفتاب چیزی نمیخورم، چیزی هم نمیاشامم و معاشرت مثلا همبستری هم ندارم. همین چیزی که در روزه شاید خیلی از مردم میدونن اینه. احسنت. همونطوری که اشاره فرمودید بنا به فرموده پیامبر علیه الصلاة والسلام من لم يدع طعامه و شرابه فليس له حاجة في ان لم يدع قول الزور والعمل به فلیس. احسنت. اینجاست که با توجه به این فرموده پیامبر علیه الصلاة والسلام می توانیم افراد روزه‌دار به چند دسته تقسیم کنیم، حداقل به 3 دسته. دسته اول این است که مسلمانانی هستند که در واقع ماه مبارک رمضان را بنا به عادت و آداب و رسومی که از آبا و اجدادشان به میراث بردند، اینجاست که در واقع روزه میگیرند، همان امساک از فجر تا طلوع آفتاب. مورد دوم روزه‌دارانی هستند که در واقع سعی میکنند با توجه به این روایت ها تا حدودی از این ماه مبارک رمضان فیض ببرند، تلاوتی دارند، عبادت‌های مختلفی دارند و این تقریبا سواد اعظم مسلمانان چنین هستند، برای اینکه ضمن امساک از مفطرات سعی میکنند اون چیزی که در واقع بنا به مد نظر دین مبین اسلام و اون چیزی که مفید است برای یک بنده مسلمان به جا می آورند و تلاش خودشون میکنند. مورد سوم که حد اعلای درجات روزه‌داران این است که روزه‌دارانی هستند ضمن این که در واقع
همان اعمالی که گروه دوم به جا می آورند، یعنی این که تمام این مسائل را رعایت میکنند بنا به روایت ها، اما باز هم این افراد در واقع دست کمی هستند که در واقع سعی میکنند از این ماه مبارک رمضان در نهایت استفاده ببرند، حتی سعی میکنند مباحات را بر خودشان چه حرام بدانند و یا اینکه در واقع حتی محدود کنند یا اینکه مباحات را در واقع محدود کنند و مختصر کنند در زندگیشون. به عنوان مثال مباحاتی هست که ممکن است در ماه مبارک رمضان، در شبهای ماه مبارک رمضان از اون استفاده کرد، به عنوان مثال الان ورزشی و الی آخره. اما این گونه افراد حتی سعی میکنند این مباحات را در این ماه مبارک بر خودشان در واقع محدود کنند و جایز ندونند. بله. بسیار عالی. پس روزداران هر کسی به اندازه آگاهیش، به اندازه علمش، به اندازه فهمی که از روزه داره بهره خودش رو میبره. بعضیا روزه رو فقط خوردن و آشامیدن و همبستری و اینا رو ترک میکنن، بعضی دیگه به اضافه اینکه اینها رو ترک میکنن در فکر حفظ جوارحشون هستن از انجام گناهان و به اضافه این بحث مشغول شدن به انواع اقسام طاعات و عده‌ای هم شاید مشغول این هستن به اضافه اینها رو که دارن دلشون رو از هر نوع غل و غش و چیزی که باعث شائبه‌ای که باعث بشه عبادتشون کم بشه یا اجرشون کم بشه از اونم دوری میکنن. من سوالی رو مطرح کردم، باز برمیگردم به این. گفتم غایت ما چی باید باشه که اون رو نصب عینمون قرار بدیم؟ یعنی هدفمون میخوایم به اینجا برسیم، آیا اون هدفمون آیا تقوا هست و اون تقوا رو چگونه به دست بیاریم؟ با التزام به طاعات یا اینکه کار بیشتری باید بکنیم؟ نه، در مورد حصول تقوا بنابراین در واقع فرموده الله واحد عز و جل لعلکم تتقون. اما اینجاست که در واقع زمانی که یک بنده مؤمن ماه مبارک رمضان را به جا می‌آورد، در وهله اول این یک فریضه است، یک واجب الهی است، همان گونه که نمازهای پنجگانه بر یک فرد مسلمان واجب می باشند. اینجاست که یک فرد مؤمن در وهله اول بدون در نظر گرفتن هیچ کدام از این اسباب و موارد و حکمت ها این است که ماه مبارک رمضان به جا بیاورد، چرا یک فریضه الهی است. بنا به مراجعه به آیات کریمه قرآن کریم و احادیث نبوی، به عنوان مثلا همین فمن شهید منکم الشهر فلیصم، دیگه قابل جدال نیست. پس اینجاست که من مختار نیستم برای اینکه الان ماه رمضان رسیده آیا روزه بگیرم و یا خیر. نه، پس زمانی که یک بنده مسلمان از عذرهایی برخوردار نباشد، واجب است بروش در شریعت اسلامی برای اینکه ماه مبارک رمضان به جا بیاورد. پس فریضه الهی در وهله. در وهله دوم خب همونطوری که در آیات کریمه به اون اشاره شده و در احادیث نبوی، اینجاست که حصول تقوا از مهمترین اسباب است، حصول تزکیه از موارد بسیار مهمی است. مورد دوم فرصتی است، فرصت بسیار بزرگی است، چرا که ما در روایت های داریم که ماه خیر است، همانطوری که در روایت آمده، و در این ماه درهای جهنم بسته می شوند، در این ماه درهای بهشت گشوده می شوند، در این ماه الله واحد عز و جل در واقع ندایی دارد برای بندگان خودش برای اینکه خب این یک ماه در اختیار شماست، شما بیایید از این ماه استفاده ببرید و گناهایی که مرتکب شدید چه بخشیده بشه. پس اینجاست که تمام این موارد در این ماه چه جمع میشه، ضمن تقوا، ضمن تزکیه، ضمن در واقع آرزو داشتن بر اینکه گناهان و لغزش ها بخشیده شوند، تمام اینها در یک جا جمع می شوند. اشاره‌ای که فرمودید بحث تسلیم شدن امر خداوند هست که عیناً همون تقواست. یعنی وقتی که خداوند دستوری داد فرمود روزه بگیرید، روزه میگیریم چون تسلیمیم، حتی اگه معنیش هم نفهمیم، ولی خداوند خودش اشاره فرموده لعلکم تتقون که برای تحقیق غایت تقوا یکی از غایات و اهداف خداوند همه عبادات دیگه هم همین است. حج هم برای تقواست، نماز هم برای تقواست، بقیه عبادات دیگه همه برای تحقیق تقوا و تقوا معنیش تسلیم شدن امر خداونده. اشاره فرمودید به این مطلب. البته من یه اشاره هم داشته باشه، همونطور که اشاره فرمودید درست فرمودید، تمام عبادت ها هدف از اونها همون تقواست، این که لعلکم تتقونه. ولی اگر خوب دقت کنیم و این هم یکی از فضایل ماه مبارک رمضان می باشد،
اگر ما بیاییم در مورد جانب روزه ماه مبارک رمضان در کنار یا در مقابل دیگر عبادت ها قرار بدهیم، نماز و زکات و حج و الی آخره، اینجاست که این عبادتی است که در اون ریا حاصل نمیشه. بله. به این صورت که در واقع از یک جایگاه خاصی برخورداره. الان زمانی که یک فرد مسلمان نمازی میخواند، به مسجد میرود و اینکه در منزل میخواند، همه دارن مشاهده میکنن این فرد مسلمان نمازهاش به جا بیاوره، زکاتی میدهد همچنین، به حج برود همچنین. اما در مورد روزه چنین چیزی حاصل نمیشه. این یک امری است که در واقع بین این بنده و بین خدای خودش، وگرنه در واقع یک فرد مسلمان که به ظاهر میتواند هم روزه باشد، وارد دستشویی بشه و یک آبی هم میل کنه، اما در اینجاست که چقدر جالب است که خلوص نیت و اخلاص در عمل در همین روزه چه نهفته شده. بله، خیلی نقطه مهمیه که اینکه الصوم لی و انا اجزی به، که همه عبادات برای خداست. کسی برای غیر خدا عبادت نمیکنه، اونی که در ظاهرش هست، ولی در باطنی نیت باطنی که وجود داره اون رو تغییر میده. در روزه این نیت نمیتونه تغییر کنه. اگر روزه نباشه اصلا نیست دیگه، حرفی درش نیست. کسی که روزه نیست، یعنی حتی اگه پنهانی هم بره چیزی بخوره روزه نیست. ولی کسی که نماز بخونه نمیتونی بگی نماز نخونده، چون ظاهرش داره نماز میخونه، میاد جلو چشم هست، حتی اگه نیتش هم تو دل باشد کسی نمیدونه و ظاهرش اینه که نمازش برای ریا باشه، برای هر چی باشه واردش میشه. ولی روزه که نبود دیگه ریا وارد چی بشه؟ کدوم عبادت؟ اصلا عبادتی وجود نداره. بله، این که همین اشاره فرمودید یک حدیث قدسی است که خیلی جالبه، الصوم لی و انا اجزی به. پس اینجاست که ما خودمون به عنوان یک مسلمان به این قانع کنیم و همچنین بینندگان عزیز و محترم در واقع به این ماه مبارک رمضان توجه خاصی داشته باشند، چرا که الله واحد عز وجل این را فرمایش میدهند که این روزه برای من است. یعنی این بنده مسلمان نهایت اخلاص در واقع از اون صادر میشه و همین روزه در واقع روزه میگیرد و این روزه در نهایت همانطوری که اشاره تمام عبادت ها برای خدای عز وجل، ولی این یک نوع اختصاصه، منحصر به فردی، منحصر به این عمل است از جانب الله واحد عز وجل. پس تلاش کنیم که در واقع از تمام اوقات ماه مبارک رمضان به نحو مطلوبی چه استفاده کنیم. بله، با وجود این همه اجر و ثوابی که یعنی در مورد روزه رمضان گفته شده است، ولی نماز بزرگترین رکن بعد شهادت، گفتن شهادتین. بعد از میان برنامه برمیگردم خدمت شما. توقف کوتاهی میکنیم. با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. در دو بخش صحبت امروزمون پرداختیم به بعضی از مسائلی که ما را کمک میکنه به استقبال و پیشواز رمضان بریم. رمضان خیلی مهمه، خود ماه مبارک رمضان و روزه ماه مبارک رمضان و بقیه مسائل دیگه. این مبارک بودن، من یک سوال رو مطرح کردم، همچنان نماز اوله، ولی خب جایگاه روزه جایگاه بسیار اختصاصی است که در نماز نیست. عباداتی که در روزه است در نماز نیست. هر کدوم از این عبادات یک جنبه خاصی دارن. نماز یک جنبه هست، روزه یک جنبه دیگه هست، حج همچنین، زکات همچنین. اینا همه ارکان اسلام هستن و همه با هم متفاوتن، ولی همشون در جوهر یک چیزن. اونی که جناب عالی اشاره فرمودی تسلیم امر خدا بودن. خدا فرموده نماز بخون میخونیم، فرموده روزه بگیر میگیریم، فرموده حج برید میرویم و فرموده زکات اموالتون رو بدید. ولی هر کدوم در عین حالی که در این مشترکن، هر کدوم جنبه از جوانب شخصیت انسان رو تکمیل میکنند و کامل میشه. بخشش جهت مالی هست، بخشی اجتماعی هست، بخشی توحید هست، بخشی عبادی هست و فردی هست. در واقع همونطوری که اشاره فرمودید، با توجه به این همه فضایلی که در این روزه ماه مبارک رمضان نهفته شده، اما نماز جایگاه خاص خودش دارد. بله. چرا که اگر خوب دقت کنیم به ظاهر این هم ملموسه، ما نمازهای یومیه‌ای داریم، ما در واقع یک شبانه روز 5 وقت نماز می‌خوانیم و به استمرار یک فرد مسلمان همان سن بلوغ و زمانی که عذرهایی نباشد بایستی نماز بخواند تا مادام العمر.
اما بیایم در مورد ماه مبارک رمضان، در سالی یک ماه چه واجب شده. به عنوان مثال در مورد حج در کل عمر یک بار فرض شده. در جانب زکات ممکن است مسلمانی سالی یک بار، ممکن است اصلا مسلمانی هم کلا 100 سال زندگی داشته باشد، موجب زکات نشه، اموالی نداشته باشد. اینجاست که در مورد نماز در واقع این فضیلت بی‌نهایتی نهفته شده. مورد دوم، در جانب قیاس مقایسه کردن نماز و روزه، الان ممکن است باز هم با توجه به اینکه ماه مبارک رمضان واجب است بر یک فرد مسلمان اما عذرهایی داشته باشد، بیمار باشد، پس اینجاست که این فرد مسلمان منتقل میشه به جایگزین. در جانب نماز اینو خوبه که یادآور باشیم، در جانب نماز جایگزینی ما نداریم. بله. تا زمانی که یک فرد مسلمان هوشش کار میکند، عقلی داشته باشد، تحت هر شرایطی باعث این نمازش به جا آورد و این در واقع یسر و سهولت و آسانی در دین. من این سوال رو مطرح کردم چون خیلی هستن که در طول سال شاید نمازاشون هم نمیخونن، مرتب نمیخونن، رمضان که اومد روزه رمضان رو میگیرن، در حالی که نماز عبادت عمره، همیشه هست. بله. یعنی لحظه ای نیست که ساقط بشه از انسان بگیم دیگه نماز نیست. نماز هست به تنهایی، همراه روزه هست، همراه حج هست، همراه زکات هست، همه اینها همراهشون نماز وجود داره و نماز همیشه وجود داره و هست. بله. و این جناب استاد یک امر بسیار زیبایی میرسونه بر این که مسلمانان با توجه به این همه تقصیراتی که دارند، لغزش‌هایی که دارند، یک در واقع حرمت خاص این ماه مبارک رمضان نگه می‌دارند و امیدوارند به رحمت الله واحد عز و جل. همونطور که اشاره فرمود، همین که ماه رمضان بیاید روزه میگیرند، رو میآورند به نماز، توبه میکنند و الی آخره. و این در ذات خودش جالب، زیباست و این هم میتوان تلنگری باشه برای اینکه یک فرد مسلمان ممکن است در طول 11 ماه در غفلت به سر برده و اینجاست که با توجه به رو آوردنش به ماه مبارک رمضان و رو آوردن به نمازهایش، به فضل الله واحد عز و جل درصد بالای از این مسلمانان دیگر الان مستمر میشوند بر این نمازها، بر این عبادتها. بعضی میگن که سخت است که کسی که عادت کرده 11 ماه عادت کرده بر این که لهو و لعب و چیزایی که حتی بعضا حرام هست مشغولشون هست از دیدن مواقع تواصل اجتماعی که از نظر شرع حرام هست، دیدن فیلم و سریال و دیدن صرف کردن اوقات در کار. الان یک ماه میاد، میگن این سخت است، چگونه این رو آسون کنیم؟ برای آسان کردن این موضوع بسیار مهم اشاره فرمودید. پس اینجاست که بیاین یک مثالی بزنیم در زمینه ورزش. الان همین فوتبالیست ها و دیگر ورزشکاران زمانی که به میدان وارد میشوند، آیا اینها در واقع بدون تمرین میآیند؟ نه، چنین نیست. همین ورزشکاران اونچنان باید تمریناتی داشته باشند، آمادگی داشته باشند، ماها قبل مشغولن برای اینکه یک مسابقه جهانی مشارکت کنند. الان برای اینکه ما بتوانیم که فردای ماه مبارک رمضان یهویی وارد اون بشویم، برای اینکه احساس سختی نکنیم، دشوار نباشه برامون، و یا اینکه حتی بعضی ها چون وارد میشه ماه مبارک رمضان بدون مقدماتی، اینجاست که ممکن است کسل بشن، مریض بشن و الی آخره. پس اینجاست که بهترین راهکار این است که ما حداقل 1-2-3-4 ماهی اگر نتوانیم در طول سال روزهای ایام البیض، دوشنبه و پنجشنبه، یا 3 روز در هر ماه، احسنت، یا اینکه 3 روز در هر ماه، یا اینکه دوشنبه و پنجشنبه، یا اینکه پنجشنبه ها روزه بگیریم. هر روزش مستحبه و فضیلت زیادی داره، اجر و پاداش عظیمی داره و هم این میتونه برای ما چه یک مقدمه‌ای باشه و یک تمرینی باشه برای اینکه فردای ماه مبارک رمضان آمادگی داشته باشیم. اشاره داشتید به اینکه روزه گرفتن در طول سال یا ماه‌های قبل از این، حالا ما دیگه اون وقت رو از دست دادیم، ولی چیزی که پیش میاد برای مردم روزه گرفتن روز شک، حکمش چی هست؟ چون اشاره فرمودید این راه. روز شک روزه گرفتنش حرام است. بله. چرا که ما در ابتداً بفرمایید روز شک چیه؟ روز شک روزی است که به عنوان مثال که الان این روز یک روز قبل از رمضان به خاطر احتیاط. پس اینجاست که آیا این الان ماه وارد شده است یا وارد نشده، که به این روز شک گفته می شود. و من باب فایده این عرض کنم که ما در دین مبین اسلام به اضافه این که 2 روز عید روزش حرام می باشد، به اضافه 3 روز ایام تشریق و این روز شک، یعنی در کل
6 روز تمام در سال حرام می باشند. بله، پس بسیار جالب، نقطه مهمی که اشاره فرمودید. در خصوص استقبال رمضان فرمودید دعا کنیم برای رسیدن رمضان، برای اینکه ما رمضان رو درک کنیم، برنامه ریزی داشته باشیم برای اینکه از رمضان و از اوقات رمضان بهترین استفاده رو بکنیم. و یکی دیگه از یا موارد دیگه‌ای که در استقبال ماه مبارک رمضان باید داشته باشیم چی میتونه باشه؟ باز هم میتونیم، در واقع موارد زیادی هست، ولی باز هم یکی دیگر از این موارد میتوانیم ما زمانی که به استقبال ماه مبارک رمضان بخوایم برویم این احساس نکنیم که ما یک ماهی در پیش داریم که سخته، چگونه در واقع این روزه را به جا بریم. نه، برعکس، ما اظهار شادی و خوشحالی کنیم و به استقبال این ماه مبارک رمضان برویم. چرا که روایت هایی داریم که سلف صالح این امت در واقع چندین ماه قبل از رسیدن این ماه مبارک رمضان به یکدیگر تبریک میگفتند و یا اینکه دعا میکردند و یا اینکه اظهار شادی و خوشحالی میکردند، چرا که رسیدن به این ماه مبارک رمضان فضیلت بزرگ. پس شادی و خوشحالی یک امر بسیار ضروری و مهم است برای یک فرد مسلمان. اگر بخوایم به فضائل ماه مبارک رمضان اشاره کنیم چند مورد رو بفرمایید، چه فضائلی چه اجرهایی هست در این ماه مبارک رمضان؟ فضایل بسیار زیادی داره. همین یکی از فضایلش این است که در واقع در این ماه مبارک رمضان همونطوری که اشاره شد عبادت‌های مختلفی در کنار یکدیگر جمع می‌شوند. همین که در واقع در نتیجه همین روزه گرفتن عبادات بیشتر میشه در این ماه، عبادت‌ها بیشتر میشه و اجر و پاداش عظیمی عاید این فرد مسلمان میشه. هر چقدر که در واقع در این ماه مبارک رمضان بیشتر به سمت و سوی عبادت‌ها برود، اینجاست که به فضل الله واحد عز وجل گناهانش چه بخشیده میشوند. و همچنین این است که ماه مبارک رمضان فضایل خاصی برخورداره که ما در یکی از درهای بهشت این است که بابی یسمى باب الریان، یعنی اختصاص داده شده به روزداران. پس این هم فضیلتی از فضیلت ماه مبارک رمضان. و در واقع فضایل این حدیثی که پیامبر اکرم علیه السلام فرمودن الصوم جنه، حدیث صحیح هست؟ بله، احسنت. معنی این حدیث و مفهومش چی هست؟ بله، الصوم جنه یعنی این که روزه یک سپری است. سپر برای چی؟ سپری است در مقابل جهنم. یعنی این که روزه باعث می شود که یک فرد مسلمان را وارد بهشت کند. و در روایت همونطور که آمده مثل سپری که یک جنگجو در برابر تیر دشمنش قرار میده، این هم سپری است در مقابل. احسن. بله. یک سوال اینجا پیش میاد که گفته می شود اون حدیث صحیحی که میفرماید و صفدت الشیاطین، این که شیطان ها زغل و زنجیر میشوند، هم معنی این چی هست؟ هم این که مردم میگن خب ما در رمضان گناه هم میکنیم، بعضی هستن گناه هم میکنن روزه هم نمیگیرن، یا روزه میگیرن گناه دیگه هم میکنن. این در واقع این روایت صحیح است و این باز هم همون رحمت و فضل الله واحد عز وجل به بندگانش که در این ماه مبارک رمضان شیاطین همونطوری که اشاره فرمودید به زنجیر بسته میشوند تا اینکه شیاطین جن، شیاطین انس احسنت فعاله، تا اینکه همین شیاطین جن نتوانند در واقع روزداران را چه اغوا کنند. و این فضل الله واحد عز وجل تا اینکه یک روزدار بتواند در این ماه مبارک رمضان بدون اینکه این همه سوال اینجاست که شیطان بسته شده ولی چرا مردم گناه میکنن؟ کی به انسان وسوسه گناه کردن رو میده؟ همین که عده‌ای میرن حالا فیلم و سریال و چیزهایی که میذارن برای اینکه وقت مردم رو ضایع کنن، یا اونایی که میشینن ساعتهای طولانی وقتشون رو پای ورق بازی و پای حرفای بی مورد و غیبت و دروغ و نمیمت، همه این گناه ها وجود داره. اگه شیطان بنا به فرموده پیامبر علیه السلام حق است و چنان که شیطان در واقع در این ماه مبارک رمضان هم همونطوری که در روایت آمده که در زنجیر بسته نشه، ممکن است یک فرد مسلمان اصلا کلا روزه هم نگیرد. بله. پس اینجاست که این مسائلی که در کنار روزه گرفتنش، در کنار نماز خوندنش، در کنار تلاوت قرآن، اگرچه هم لغزش های از او صادر میشه، اما این لغزش ها در مقابل در واقع گناه کبیره ناچیز و بیشمار می باشند. بله. البته خب گناهان کبیره هم اتفاق میفته در ماه رمضان، حتی امکان داره روزدار این کارو بکنه. آیا میتونه نفس و هوای نفس بشر به این چیزها امر کنه؟
لا شک بله ان النفس لاماره بالسوء. یک فرد پس شیطان یک جهت نفس اماره هنوز هست. احسنت. بله بله. بله بسیار جالب. ما 1 دقیقه تا پایان برنامه وقت داریم، اگر جناب عالی توصیاتی می‌فرمایید. توصیه دارم به این که در وهله اول بنده به خودم و به دیگر بینندگان از محترم این است که ما بتوانیم در واقع از فضایل این ماه مبارک رمضان فیض ببریم و بتوانیم دعاهایی داشته باشیم، توبه و استغفاری داشته باشیم تا اینکه الله واحد عز وجل به فضل و کرمش لغزش‌های ما را ببخشد. بله بسیار متشکرم از حضورتون جناب شیخ عبدالله کشکار و از شما بینندگان عزیز که تا این لحظه با ما بودید. امیدوارم که ماه پیش رویی که داریم، ماه مبارک رمضان رو با انواع و اقسام عبادات همه رو بهره ببریم و بدون برنامه وارد رمضان نشید. دعا هم کنید خداوند بهتون توفیق بده، به همه ما توفیق بده که بتونیم کارهای مهمی رو در این ماه انجام بدیم. صحابه و یاران پیامبر در این ماه بسیار کارهای بزرگی رو انجام دادن، در جنگ ها و جهاد های شرکت کردند که بسیار بسیار موفقات آمیز بوده است. تا برنامه دیگر و فرصتی دیگر همه شما عزیزان خدا بزرگ میسپارم. صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.